در این گزارش دیدگاه رهبران امارت اسلامی افغانستان در مورد فلسطین و هشدار آنها به اسرائیل پرداخته ایم. ما را تا آخر این گزارش همراهی نمایید. ملا هیبت الله آخوندزاده رهبر امارت اسلامی افغانستان در یک نوار صوتی غرب را به برخورد دوگانه با حقوق بشر متهم می کند. وی می گوید به نام بشر فریاد می زنند و می گویند ما خدمت انسان ها را می کنیم، اما از طرف دیگر خون انسان ها را می ریزند. امروز شما می بینید که در فلسطین بر مسلمانان ظلم شدید جریان دارد و به چشم خود می بینیم و یقین داریم که در فلسطین نسل کشی مسلمانان جریان دارد. او همچنین سکوت مسلمانان در این موضوع را تأسف برانگیز و نشانه ضعف ایمان آنها خوانده است. او در این نوار صوتی همچنین می گوید در تمام جهان که می بینید این تلاش در جریان است که مردم را خادم و برده خود بسازند. مولوی محمد حسن آخوند رئیس الوزرای امارت اسلامی افغانستان گفته است که جهان ظلم‌های کنونی بر مردم فلسطین را نمی بیند و زیر نام حقوق بشر به دنبال بدنام کردن نظام اسلامی است. وزارت امور خارجه امارت اسلامی افغانستان هم از کشورهای اسلامی به ویژه سازمان‌های اسلامی و جامعه جهانی خواسته است تا جلو ظلم اسرائیل بر فلسطین را بگیرند. در بخشی از خبرنامه این وزارت آمده است امارت اسلامی افغانستان از حق مشروع، تاریخی و قانونی مردم فلسطین برای داشتن یک کشور مستقل در سرزمین تاریخی فلسطینی ها اعلان حمایت می نماید و از کشورهای اسلامی، سازمان همکاری های اسلامی، جامعه جهانی و بخصوص کشورهای تاثیرگذار در منطقه می خواهد تا جلو خشونت نیروهای اشغالگر اسرائیل را در برابر مردم بیگناه فلسطین و برای حل قضیه فلسطین بر مبنای اعطای حقوق مشروعی فلسطینی ها دست به کار شوند. مسئولان امارت اسلامی بارها همبستگی خود با مردم فلسطین را ابراز کردند. چند پیش معین نشراتی و وزارت اطلاعات فرهنگ در واکنش به نشست قطر در مورد افغانستان گفته بود که بهتر است جهان برای پرداختن به این موضوعات مسئله فلسطین را برجسته کرده و کودکان فلسطینی را از زیر بمباران اسرائیلی ها نجات دهد. وزیر دفاع امارت اسلامی افغانستان در تازه ترین اظهارات خود اعلان کرده که در کنار مردم فلسطین ایستادند و روابط خوبی با حماس دارند. وی افزوده که اسرائیل باید از شکست آمریکا در افغانستان بیاموزد و دست از اشغال بردارد. وی گفته است من مطمئن هستم که در پایان این درگیری مردم فلسطین پیروز خواهند شد و اسرائیل شکست خواهد خورد. وی افزوده ما هرگز رژیم مانند اسرائیل را نمی شناسیم. مولوی محمد یعقوب مجاهد وزیر دفاع امارت اسلامی با یک شبکه تلویزیونی در مورد چندین موضوع مربوط به دستور کار گفتگو کرده است. مجاهد در این مصاحبه پیام‌های مهم در خصوص به رسمیت شناسی امارت اسلامی، روابط با القاعده، اشغال حریم هوایی افغانستان، رابطه با پاکستان، وضعیت کسانی که در دولت قبلی خدمت کردند ابلاغ کرد. مجاهد تأکید کرد که علیرغم اینکه امارت اسلامی افغانستان تمامی شرایط به رسمیت شناختن را تکمیل نموده است، اما هیچ کشور به دلیل فشارهای آمریکا اقدام جسورانه در زمینه به رسمیت شناختن امارت اسلامی انجام نداده است. با این حال آنها آماده دیدار با کشورهایی هستند که نگرانی‌ها در رابطه به اوضاع افغانستان دارند. وزیر دفاع افغانستان گفت کشورهایی که تسلیم فشارهای آمریکا نمی‌شوند باید امارت اسلامی را به رسمیت بشناسند و ما توقع داریم که کشورهای اسلامی ما را به رسمیت بشناسند و اگر کشورها
در این مورد نگرانی دارند، امارت اسلامی افغانستان آماده است تا نگرانی‌هایشان را رفع نماید. مجاهد با اشاره به اینکه حریم هوایی افغانستان اغلبا نقض می شود گفت آمریکا باید از نقض حریم هوایی افغانستان دست بردارد، زیرا امارت اسلامی افغانستان متحد شده است که اجازه استفاده از خاک افغانستان علیه کشورهای دیگر را ندهد و پاکستان نیز نباید اجازه نقض حریم هوایی افغانستان را بدهد. باید گفت مردم افغانستان به هر طریق ممکن حمایتشان را از مردم فلسطین اعلان می نمایند. با عنوان مثال اخیراً برای حمایت از فلسطین مسجد شبیه به مسجد الاقصی در کابل افتتاح گردید. کابل پایتخت افغانستان افتتاح ساختمان مشابه مسجد الاقصی را به نشانه حمایت از حرم مطهر در قدس اشغالی در همبستگی با فلسطینیان در بحبوبه جنگ اسرائیل علیه غزه جشن گرفتند. این مسجد گنبدی بر فراز یکی از تپه‌های کابل قرار دارد، جایی که نسخه افغانی آن چند قبل در مراسم با حضور مقامات حکومت امارت اسلامی که حمایت خود را از فلسطینی ها اعلان کردند رونمایی شد. سراج الدین حقانی وزیر داخله افغانستان در بیانیه‌ای گفت این مسجد برای ابراز عشق مسلمانان به ویژه افغان‌ها به فلسطین و حرم مطهر ساخته شده است. نام این مسجد به نام ملا محمد عمر بنیانگذار جنبش امارت اسلامی افغانستان توسط سازمان خیریه ترکیه IHH تأمین مالی شده است. یکی از اعضای سازمان IHH گفت ما خوشحالیم زیرا شبیه قبله الصخره است. این مکان مقدس برای مسلمانان است و باید مانند آن در هر کشور مسلمان وجود داشته باشد. یکی از نمازگزاران با تایید این که ساخت این مسجد ادای احترام به فلسطینی ها است می افزاید عشقی که ما با آنها نشان می دهیم نشان دهنده پیوند قوی بین مسلمانان است و باید آن را حفظ کنیم. ساخت این مسجد در بحبوبه موجی از همبستگی های جهانی که شهرهای عربی، اسلامی و بین المللی در حمایت از فلسطین و همبستگی با غزه از زمان آغاز تجاوزات اسرائیل به غزه در 7 اکتبر انجام می شود که بیانگر حمایت معنیدار مردم افغانستان از فلسطین می باشد.